اسپوکن تیوتوریال در Calling Methods of the superclass خوش آمدید. در این برنامه یاد میگیریم که چه زمانی سوپر کیورد را استفاده کنیم. چگونه methods از superclass را فراخوانی کنیم. چگونه constructors از superclass را فراخوانی کنیم. در اینجا ما از Ubuntu version 12.04 JDK 1.7 Eclipse 4.3.1 استفاده می کنیم. برای این برنامه شما باید با Java and Eclipse IDE آشنایی داشته باشید. شما همچنین باید با subclassing و method overriding در جاوا نیز آشنایی داشته باشید. اگر نه برای برنامه‌های مربوطه به وبسایت ما مراجعه کنید. یک سابکلاس می تواند سوپرکلاس دیتا یا متد که کلیدواژه سوپر را استفاده می کند را استفاده کند. کلیدواژه سوپر به اینستنس وریبل از parent کلاس اشاره می کند. برای فراخوانی parent کلاس constructor استفاده می شود. برای فراخوانی parent کلاس متد استفاده می شود. حالا به IDE و پروژکت که قبلا ایجاد کرده ایم می رویم. به Manager کلاس می رویم. حالا به Get Details متد بیایید. در Return Statement ما Name و Email را حذف می کنیم. حالا به Employee کلاس می آییم. این Parent کلاس یا Super کلاس می باشد. ما از قبل Get Details متد را اینجا داریم. این متد Name و Email را می دهد. پس ما می توانیم Get Details متد را در Manager کلاس استفاده کنیم. ما Get Details متد را از Employee کلاس در Manager کلاس فراخوانی می کنیم. پس به Get Details متد در Manager کلاس بیایید. در Return Statement شما super.getDetails +/n Manager of Get Department را تایپ کنید. حالا برنامه را رن می کنم. می بینیم که جزئیات منیجر را به دست می آوریم. پس ما می توانیم متد از سوپر کلاس داخل ساب کلاس را فراخوانی کنیم. حالا به Employee کلاس می آییم. حالا constructor را اینجا شامل می کنیم. پس در Employee کلاس شما public فاصله employee بین کروشه string name string email underscore address را تایپ کنید. بین آکولار this dot name is equal to name semicolon this dot email underscore address is equal to email underscore address را تایپ کنید. حالا متدهای setter و getter را کامنت می دهیم. در get details متد به جای get name شما name را تایپ کنید و به جای get email شما email underscore address را تایپ کنید. ساب کلاس شامل همه متدها و متغیرها از parent کلاس می باشد. توجه کنید که این شامل constructors نمی باشد. اما constructors می توانند non-private constructors از سوپر کلاس را بخواند. ما این را با استفاده از کلیدواژه سوپر از child class constructor انجام می دهیم. حالا آن را می بینیم. برای آن به manager کلاس بیاییم. ما constructor را اینجا شامل می کنیم. پس public فاصله manager بین کروشه string فاصله name string فاصله email underscore address string فاصله dept را تایپ کنید. سپس بین آکولار سوپر بین کروشه name email underscore address semicolon را تایپ کنید. سپس department is equal to dept semicolon را تایپ کنید. ما در اینجا setter و getter methods را کامنت می دهیم. سپس در get details متد شما
department را به جای get department تایپ کنید. حالا به text employee class بیایید. call را به setter methods کامنت می دهیم. حالا در call to the manager constructor شما بین quotes نیکیتا دینش abc@gmail.com accounts را تایپ کنید. حالا برنامه را ران کنید. ما خروجی را همانطور که نشان داده شده و همچنین جزئیات منیجر را به دست می‌آوریم. با این روش ما می‌توانیم کانستراکتور از سوپرکلاس را بخوانیم. در این برنامه این موارد را یاد گرفتیم. سوپر کیورد، خواندن متد از سوپرکلاس، فراخوانی کانستراکتور از سوپرکلاس. ارائه قبلی را باز کنید. vehicle class run method را در bike class فراخوانی کنید. خروجی باید the vehicle is running, the bike is running safely باشد. برای دانستن بیشتر اسپوکن تیوتوریال پروژکت ویدیو را در لینک زیر ببینید. این خلاصه پروژه می باشد. اگر پهنه باند خوبی ندارید ابتدا دانلود و سپس مشاهده کنید. تیم اسپوکن تیوتوریال پروژکت کارگاه آموزشی استفاده از اسپوکن تیوتوریال ارائه می دهد و به کسانی که آزمون آنلاین را قبول شوند گواهینامه می دهد. برای جزئیات به contact@spoken-tutorial.org ایمیل بفرستید. پروژه اسپوکن تیوتوریال بخشی از پروژه Talk to a Teacher می باشد که تحت پشتیبانی National Mission on Education از طریق ICT MHRD دولت هند می باشد. اطلاعات بیشتر در spoken-tutorial.org/nmeict-intro موجود می باشد. ترجمه و صداگذاری شبنم اقبالخان با تشکر از شما.